عشق در دل شعله صبح سعادت بوده است، عاشقی احساس بخشش های قسمت بوده است. در جوانی عشق بود و دولت دنیا نبود، آن همه بی دولتی ها خوب دولت بوده است، اون دولتی که شما امروز دارید. در فلک جستن ستاره صنعت است و در زمین خویشتن را گم نکردن نیز صنعت بوده است. آدمی بعد از زوال عمر میفهمد که عمر یک نظر بر آسمان با چشم حیرت بوده است. بهترین گنجی که آدم یافت، بهترین گنجی که آدم یافت گر سیم و زر است، بهترین گنجی که گم کرد و محبت بوده است. از خدا خواهش میکنم که هیچ وقت این گنج دیوم هیچ وقت گم نکنید، یعنی گنج محبت. گنج های دیگر بعد پیدا میشه. تو خوشترین، همین غزل همیشه مغفرت در تلویزیون خواند اگر کسی گوش کرده باشه. تو خوشترین ترانه دل منی، تو عمر شاعرانه دل منی، تویی که برق میزند جوانیم، تو نور آشیانه دل منی، تویی که غرق گل شدم زی عاشقی، تو باغ پر جوانه دل منی، تویی که زیر آسمان ستاده‌ام، تو شهرستون خانه دل منی، تویی که در زمینه زمانه دل منی، تویی که شعر می تراود از دلم، یگانه دل منی، تویی که شعر می تراود از دلم، یگانه دل منی، تویی که ناز می کنم به زندگی، تو نازدانه دل منی، امید جاودانیم اگرچه نیست، امید جاودانه دل منی، فسانه های عشق من تمام شد، تو آخرین فسانه دل منی. یک شعر و خیامانه خمریه چنان که ادبیاتشناسان میگن: ساقیا ساغر بده تا این دم آسان بگذرم، آب حیوان ده که فریادم ز کیوان بگذرم. در جهان گردگردان کار ما سرگشتگی است، جام گردان کن غمی گردان بگذرم. بر سر ما هم گلفشان ریخت، هم باران و برف، گلفشان بگذشت اینک برف و باران بگذرم. هرچی بر ما بگذرد همچون نصیب زندگی، جمله از کوی دل و از کوچه جان بگذرم. ساقیا پیمانه ده، پیمانه عمرم چه فرق، سوست پیمان بگذرد یا سخت پیمان بگذرم. ساقیا پیمانه ده، پیمانه ده، هرچی آید بر سر فرزند انسان بگذرد.